بفرمید بیا ولی تنوری یک کیلو هم بده 200 تومن بله بفرمایید بفرمایید بله احتمالا یه پاساژ پایین شهر باشه. Kijk, hij wordt wel aanbieden. Hij wordt bijna gehad. خواب بودم سخن عشق تو بیدارم کرد خواب بودم سخن عشق تو بیدارم کرد ضربت خیرات ضربتم خیرات
تکان برنج باکتری به خودش کنه بعدا نخواسی میفروشه چون به روزم گرون میشه این مثلا 400 این 300 هم به اون 200 به جام
نزدیک شدم به ما خبر بدیم ما میایم بالا. یه بخشی تنبلی شد. کسانی